رحمت الله. بسم الله الرحمن الرحیم. ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. والی مصر ولایت ذوالنون، آن به اسرار حقیقت مشحون. گفت در مکه مجاور بودم، در حرم حاضر و ناظر بودم. یه داستانی رو نقل میکنه، خوب دقت کنید، نکتهش رو بهش توجه کنید. گفت در مکه مجاور بودم، در حرم حاضر و ناظر بودم. ناگه آشفته جوانی دیدم، نه جوان سوخته جانی دیدم. لاغر و زرد شده همچو هلال، کردم از وی ز سر مهر سؤال. که مگر عاشقی ای شیفته مرد، که بدین گونه شدی لاغر و زرد. گفت آری به سرم شور کسی است، کش چو من عاشق رنجور بسی است. گفتمش یار به تو نزدیک است، یا چو شب روزت از او تاریک است. گفت در خانه اویم همه عمر، خاک کاشانه اویم همه عمر. گفتمش یک دل و یک روز به تو، یا ستمکار و جفاجوست به تو. گفت هستیم به هر شام و سحر، به هم آمیخته چون شیر و شکر. گفتمش یار تو ای فرزانه، با تو همواره بود همخانه. سازگار تو بود در همه کار، بر مراد تو بود کارگزار. لاغر و زرد شده ای بهر چه ای، سر به سر درد شده بهر چه ای. تو که با یارت همخانه ای، تو که به محبوبت رسیدی، پس چرا اینطور زار و نالانی؟ پس چرا اینطور رود زرد شده؟ گفت رو رو که عجب بی خبری، به که از این گونه سخن درگذری. محنت قرب ز بعد افزون است، جگر از هیبت قربم خون است. کسی که به محبوبش نرسیده، خب محنت بعد داره، محنت دوری، ناراحتی، قصه دوری از محبوبش رو داره. ولی کسی که به محبوبش رسیده، این قصه قرب، محنت قرب داره. محنت قرب ز بعد افزون است، جگر از هیبت قربم خون است. چرا؟ هست در قرب همه بیم زوال، نیست در بعد جز امید وصال. شخصی تا به محبوبش نرسیده قصه میخوره، ناراحتی داره، محنت داره، ولی امید داره، امید وصال داره. محنت بعد به خاطر امید وصالش کار رو سبکتر میکنه. کسی که به محبوبش رسیده حالا اون قصه داره، نگرانه که داره تموم میشه. محنت قرب ز بعد افزون است، جگر از هیبت قربم خون است. هست در قرب همه بیم زوال، نیست در بعد جز امید وصال. آتش بیم دل و جان سوزد، شمع امید روان افروزد. کسی که امیدواره، درسته الان ناراحته، قصه میخوره، غم دوری داره، اما امید داره، امید داره که به محبوبش میرسه. ولی کسی که داره از محبوبش جدا میشه، این خیلی سخت‌تره. ما
چندین ماه منتظر ماه رمضان بودیم. به رجب رسیدیم، وعده رمضان رو به خودمون میدادیم، خودمون رو آماده میکردیم، سعی میکردیم که با معرفت بیشتر به ماه رمضان برسیم که ماه رمضان رو بیشتر بتونیم درک کنیم و از فضائلش بهره ببریم. به ماه شعبان رسیدیم، فاصلمون از رمضان کمتر شد، توجهمون بیشتر شد، مراقبتمون بیشتر شد، شوقمون به این ضیافت خاص الهی بیشتر شد. وارد رمضان شدیم، بر سر سفره ضیافت الهی نشستیم، درهای جهنم بر روی ما بسته شد، طبق آنچه که در خطبه آخرین شعبان ماه رمضان از پیامبر اکرم نقل شده. درهای جهنم به روی ما بسته شد، درهای عرش الهی به روی ما باز شد، هیچ دعایی بدون جواب در این ماه نماند. خواب در این ماه عبادت بود، نفس کشیدن در این ماه عبادت بود. هر آیه از قرآن چقدر ثواب داشت، هر رکعت نماز چقدر فضیلت داشت. این همه توفیقاتی که در این ماه در دست و پای ما ریخته بود و الان حدود 24 ساعت از این ماه باقی مونده. امشب آخرین شب از ماه مبارک رمضان هست. اگر فردا شب هلال ماه رؤیت بشه و چهارشنبه عید فطر باشه، امشب آخرین شب ماه رمضانه. امشب آخرین نیمه شبیه که شخص میتونه در دل شب با خدا روز و نیاز بکنه، تهجد ماه رمضان داشته باشه. اینه که در تاریخ داره، در روایات نقل میکنند که پیامبر اکرم 10 شب آخر ماه رمضان رو اصلا خارج از خونه بود، می اومد تو اون بخش، حالا کسانی که مدینه مشرف شده باشند، اونجایی که الان به عنوان اصحاب صفه مشهور هست، اونجا محل محراب تهجد پیامبر بود. پیامبر دهه آخر ماه رمضان رو اصلا شبها می اومد اونجا، خارج از منزل در مسجد در واقع اصلا معتکف می شد و شب تا صبح رو به عبادت می پرداخت. جدا شدن از ماه رمضان برای کسانی که معرفت به این ماه داشته باشند خیلی سخته و امشب آخرین شبی است که در ماه رمضان ما به صبح میرسانیم. فردا شب که اینجا ما دور هم جمع باشیم و با هم گفتگو بکنیم، دیگه دقایق آخر ماه رمضان هست. بنابراین که فردا شب رؤیت هلال بشود و چهارشنبه عید فطر باشد. به هر حال امیدواریم که در این 24 ساعت باقی مانده از این ماه پرفضیلت و ماه ضیافت خاص الهی، هر آنچه که ما در این ایام گذشته و لیالی گذشته از این ماه نتوانستیم بهره لازم رو ببریم، در این 24 ساعت جبران بکنیم و بار خودمون رو در این ماه مبارک که شاید آخرین ماه رمضان ما باشه. هیچ کدوم از ما مطمئن نیستیم، یقین نداریم که ماه رمضان بعد رو ما باشیم و درک بکنیم و در این دنیا زندگی بکنیم. پیر و جوان هم نداره، چه بسیار جوانانی که از دنیا میرند و چه بسیار پیرانی که از دنیا میرند. بنابراین این مخاطب من در این صحبت فقط پیران نیستند، جوانان هم هیچ بعدی نداره که انسان در جوانی به مرگ طبیعی یا غیر طبیعی از دنیا بره. نمونه های فراوانش رو همتون سراغ دارید. بنابراین شاید امشب آخرین شب، نیمه شب از ماه رمضان باشه که ما در عمرمان درک میکنیم. بنابراین باید قدر دونست و مشکل اصلی ما اینه که ما شناخت صحیحی از مرگ نداریم. اینی که ما از مرگ میترسیم، یا اگر صحبت
از مرگ میشه سریع ما سعی میکنیم بحث و عوض بکنیم، به خاطر اینکه ما تصور صحیحی از مرگ نداریم. مرگ یک تولد جدیده. کودکی که به دنیا میاد از اون زندگی قبلی خودش میمیره و در این زندگی جدیدش متولد میشه. از زندگی در رحم مادر میمیره و به زندگی در دنیا متولد میشه. کسی هم که در این دنیا میمیره معدوم که نمیشه، از زندگی در این دنیا میمیرد و به زندگی اصلی در جهان آخرت متولد میشود. این تولده، این معدوم شدن نیست. ما چون در این دنیا هستیم کودک رو از این زاویه نگاه میکنیم، از زاویه این دنیا نگاه میکنیم، میگیم این کودک متولد شد. اونهایی هم که الان این مرحله رو رد کردند، برای کسانی که از این دنیا به اون دنیا منتقل میشن، اونا میگن متولد شد. ما میگیم مرد، برای اینکه ما از این زاویه نگاه میکنیم به این موجود و وقتی که او از این دنیا منتقل به اون دنیا میشه ما میگیم مرد، اونا میگن متولد شد. و ما متاسفانه دید صحیحی نسبت به مرگ نداریم. اگر کسی دید درستی نسبت به مرگ داشته باشه نه از مرگ میترسه، چون مرگ اتفاق خاصی نیست، مثل عبور شدن، رد شدن و عبور کردن از روی یک پله، از پلی که زندگی این دنیا رو متصل میکنه به زندگی اون دنیا. عبور از روی پل که نگرانی نداره. خیلی از این انسان‌ها، شاید همه این انسان‌هایی که دست به خودکشی میزنند، چرا شخص خودکشی میکنه؟ چون فکر میکنه با کشتن خودش دیگه راحت میشه، در حالی که از این دنیا میره اون دنیا، معدوم نمیشه که. تصور معدوم شدن داره و فکر میکنه دیگه به قول اون شاعر ای مرگ بیا که زندگی ما را کشت. بس که از زندگی خسته شده فکر میکنه معدوم میشه، معدوم نمیشه، منتقل به زندگی اخروی میشه. اگر ما این تصور صحیح رو از مرگ داشته باشیم، اتفاقا یاد مرگ باعث فعالیت و تلاش بیشتر میشه. بعضیا میگن که یاد مرگ باعث رکود و رغبت و دلمردگی، و اصلا اینطور نیست. این به خاطر تصور غلط از مرگه. ولی اگر کسی تصور صحیح از مرگ داشته باشه اتفاقا تلاشش بیشتر میشه، چون باید برای اون زندگیش از اینجا تأمین آذوقه بکنه، تأمین زاد و توشه بکنه. چون دیگه وقتی این دنیا تموم بشه الیوم عمل ولا حساب و غدا حساب ولا عمل. دیگه اون دنیا که آدم نمیتونه برای خودش زاد و توشه تهیه بکنه، هر چی زاد و توشه باشه این دنیا باید تهیه کرد. الیوم عملون، اینجاست که انسان عمل انجام میده، ولی خب خدا حساب کشی نمیکنه. الیوم عملون ولا حساب، اینجا خدا به حساب کسی نمیرسه. اینجا میشه و غداً در آخرت حسابون، اونجا حساب رسی به انسان میشه. ولا عمل، اونجا دیگه عملی نیست. اونجا دیگه کسی نمیتونه برای خودش زاد و توشه تهیه بکنه. هر چی زاد و توشه باید همراه برد از این دنیا باید برد. و کسی که این نگاه صحیح رو به دنیا داشته باشه اتفاقا تلاشش در این دنیا بیشتر میشه، سعی میکنه از هر لحظهش در این دنیا بهره ببره. یه داستان معروفی هست، نقل میکنند که یه قومی داشتن در یک مسیری با هم میرفتن و یک آدم روشندلی، حالا پیامبر بوده یا آدم صاحب دلی بوده، همراهشون بوده، گرفتار ظلمات میشند. به این نکتهش توجه بفرمایید. گرفتار ظلمات میشن که دیگه چشم رو نمیدیده اونجا. در زیر پاشون که اینا حرکت میکردند، حالا این داستان واقعی یا تمثیله ولی خیلی نکته درش هست،
در زیر پاشون یه قلوه سنگ هایی میدیدند. از اون شخص صاحب دل پرسیدند، گفتند که این قلوه سنگ هایی که زیر پای ما هست اینا رو برداریم بر نداریم؟ اون صاحب دل گفت که چه بردارید چه بر ندارید پشیمان میشید. اونایی که بردارند حسرت میخورند، اونایی که بر ندارند حسرت میخورند. یه عده گفتن خب ضرر نداره که ما حالا به اندازه اونقدر که میتونیم دستمون جیبمون برداریم، ضرر که نداره که. یه عده هم گفتن که خب چه کاریه ما برداریم، کار عبثیه، وقتی قراره ما بالاخره پشیمون بشیم و حسرت بخوریم چه کاریه که بار خودمون رو سنگین کنیم. یه عده هیچی بر نداشتن، یه عده در حد توان 2 تا 3 تا تو دستشون جیبشون. وقتی از ظلمات خارج شدند دیدن که اینها سنگ‌های قیمتیه، اینا در و گوهره، اینا سنگ‌های گران قیمته. اونایی که برداشته بودند حسرت خوردند که چرا ما بیشتر بر نداشتیم، اقلا توی کیسه‌ای 10 تا 15 تا 20 تا 2 تا 3 تا دستمون گرفتیم، فقط حسرت خوردند. اونایی هم که هیچی بر نداشته بودن حسرت خوردند که چرا ما اقلا چرا 2 3 تا بر نداشتیم، اون که همجوری زیر پا ریخته بود. و قیامت قرآن میفرماد یوم الحسره است، روزیه که همه حسرت میخورند، همه حسرت میخورند. اون کسی که هیچی عمل خیر نداره حسرت میخوره که چرا من چند تا عمل خیر همراه خودم نیاوردم این دنیا. اون کسی هم که عمل خیر داره حسرت میخوره چرا من بیشتر با خودم زاد و توشه در این دنیا نیاوردم. روز قیامت یوم الحسره است و همه انسان ها حسرت میخورن. روایت از پیامبر اکرم نقل شده که حضرت فرمود روز قیامت انه یفتح للعبد یوم القیامه علی کل یوم من ایام عمره 24 خزانه عدد ساعات اللیل و النهار. برای هر کسی روز قیامت در برابر هر روزی که در این دنیا زندگی کرده 24 حالا بگیم جعبه، 24 تا جعبه در مقابلش قرار داده میشه. فخزان، خب یکی یکی باز میشه. فخزانتون یجدها مملوءة نورا و سرورا. یه جعبه رو باز میکنن میبینن جعبه پر از نور و شادی و سرور هست. اون مال چه ساعتیه؟ و هی الساعة التي اطاع فیها ربه. اون مال اون ساعتیه که این اطاعت خدا رو کرده، عبادت خدا رو کرده، به دیگران خدمت کرده. همه اینا دستور الهیه دیگه، کار برای خدا کرده، چه به عبادت و روزه و نماز و قرآن باشه، چه به خدمت به انسانهای دیگه باشه. ثم یفتح له خزانة اخرى یا یفتح له خزانة اخرى فیراها مظلمة منتنة مفزعة. یه صندوقچه باز میشه میبینن پر از تعفن و پر از ظلمت و پر از و هی الساعة التي عصى فیها ربه. این مال اون ساعتیه که این گناه کرده. ثم یفتح له خزانة اخرى فیراها فارغة لیس فیها ما یسره ولا ما یسوءه و هی الساعة التي نام فیها. یه جعبه هم باز میشه، نه توش شادی و سرور و نشاط و نور هست، نه توش ظلمت و عفونت هست. اون مال اون ساعتیه که نه کار خوب کرده نه کار بد کرده، خوابیده، به خواب گذرونده، به امور مباح جهان گذرونده. پس این چنین ما در روز قیامت به حسابمون رسیده میشه. و اگر ما نگاهمون به مرگ رو تصحیح بکنیم، نگاهمون رو به مرگ به عنوان تولد به زندگی جدید، به یه خانه جدید که اونجا نیاز به زاد و دوشه داریم و زاد و دوشش رو از همین جا میشه برداشت. اونجا کسی دیگه نمیتونه برای خودش فراهم بکنه زاد و توشه مناسب رو. هر کاری کردیم ما تو همین دنیا کردیم، هر باری برای آخرتمون برداشتیم تو همین دنیاست.
خوشا به حال اون کسانی که از این دنیا بهره کامل میبرند، زاد و توشه مناسب برای آخرت خودشون از اینجا تهیه میکنند. و خوشا به حال اونها که به گونه‌ای در این دنیا زندگی میکنند که در آخرت زاد و توشه اونها بیشتر میشه، روز به روز توسعه پیدا میکنه. فردا شب ما راجع به این انشالله صحبت خواهیم کرد که چگونه میشود انسان در روز قیامت حساب ولا عمل. اونجا دیگه کسی نمیتونه زاد و توشه برای خودش تهیه بکنه. اما چه کاری میشود در این دنیا کرد که در دنیای آخرت، در زندگی ابدی، زاد و توشه انسان بیشتر بشود، تکثیر، روز به روز تکثیر بشود و بیشتر بشود. این رو انشالله ما فردا شب که شب آخر این مجلس خواهد بود علی القاعده انشالله صحبت خواهیم کرد و امیدواریم خداوند در این 24 ساعت باقی مانده از ماه مبارک رمضان و در این آخرین شب باقی مانده از این ماه به ما توفیق بدهد که هرچه بهره کاملتر از این ماه ببریم. و السلام علیکم و رحمت الله.